سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون هر جا که هستید خوب باشه. تقریبا 2 هفته مونده به عید نوروز و تهران و بقیه شهرهای ایران همه درگیر خرید کردن و عید هستن. ما تو این ویدیوهایی که حالا تو این 2 هفته میخوایم بذاریم، دوست داریم که بریم به جاهای شلوغ و براتون کلی ویدیو بگیریم که شما هم بتونید حس و حال این روزهای ایران رو ببینید. ما الان توی جنوب تهرانیم، تو محله اصیل و قدیمی نازی‌آباد و اومدیم به خیابون اکبر مشهدی که یکی از مراکز خرید توی تهرانه. بریم که با همدیگه حس و حال این منطقه تهران رو ببینیم. امشب هم که دارم این ویدیو رو میگیرم جمعه 3 مارچ و ساعت هم تقریبا 8 شبه. اینجا یکی از مراکز خرید لباس عروس توی تهران به حساب میاد و مثل این فروشگاهی که داریم میبینید تو این خیابون خیلی زیاد میتونید پیدا کنید.
کلا راجع به قیمت ها تو این منطقه بهتون بگم که همه مدل قیمت میتونید قیمت لباس تو این منطقه پیدا کنید، اما در کل مناسبتر و ارزونتر از جای دیگه تهرانه، به خصوص مناطق شمالی تهران. از مناطق شمالی تهران خیلی مناسبتر قیمت ها. اینجا دارم قیمت ها رو میبینم، تقریبا 118,000 تومن، 30,000 تومن، 58، 87، تقریبا به دلار بخوام بگم بین 70 سنت تا 3-4 دلاره. چه خیابونی؟ اسم خیابونتون؟ هرچی داریم جلوتر میریم خیلی داره شلوغ‌تر میشه. ببخشید اگه کیفیت تصویر برداری میاد پایین، اینو بذارید رو حساب شلوغی که اصلا واقعا نمیشه راه رفتش. بریم تو این فروشگاه قیمت چند تا لباس هم ببینیم بهتون بگیم. لباس ها اصلا شانسمایی شدم
قیمت روش نیستش. من قیمت این لباس آبیه رو پرسیدم، لباس آبیه زنونه 1,100,000 تومنه که میشه تقریبا $22. قیمت 1 کیلو توت 260,000 تومن یا حدود $5. قیمت 1 کیلو انجیر 160,000 تومنه که میشه تقریبا $3. قیمت 1 کیلو تخمه آفتابگردان هم 140,000 تومنه که میشه $3 تقریبا. من اگه بازم میگم قیمت رو به دلار میگم چون ما مخاطب از همه کشور رو داریم، برای اینکه اونها هم متوجه بشن که این قیمت ها به دلار چقدر میشه، ما به دلار تبدیل میکنیم. اینجا حراجی بیا. Bye.
یه دونه همین پولم شده بابا. همیشه برای ترحم راحت. من زیاد تو این ویدیو صحبت نکردم تا شما حال و هوای این شب‌های تهران رو ببینید و لذت ببرید. خیلی ممنونم که مثل همیشه ما حمایت میکنید. خیلی ممنونم که این ویدیو رو دیدید تا آخر. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بگین. نظرات شما برای ما خیلی اهمیت داره. مثل همیشه دوستتون داریم. مثل همیشه براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتونم باشین. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.